راوی بیان آیا امام حسن اولادینو امامت چهمسو پیغمبر کسل من زهرای مرزیه را چشم نریزنی به وجود زهرا نه سفر چگون وینو مدینی نتونیت اگر خدا سی یه غیر موجودگی نو یعلم نمیشه به وزس نارنا یعنی چیچی ممینه نه پیغمبر وقت تنین تو یعنی چیچی ممینه پیغمبر سفری نشست زهرای مرزیه را امام حسن خدا شد برس جامعه نیست انتظار بس شو میجاله ایمان کن امام حسن مجتبی امید بلدست تقسم وینت اما اسمین چافرس ایمان در بلس بنت رسول الله ده پیغمبر بانم چیزی جی بلدست بده حساب خودش نمیاد یعنی چی من زهرای مرزیه سین بس اولادن با زهرای مرزیه سی چی شست بس امام حسن پیغمبر رحمت للعالمین لوس مدینی نتون کسال بیومراس بابا چه زهرا دوست چه فلک آن چه من زندگی عرض گیرش چه کنن اینجانی بابا اما محبت تو بلدیس به نور برداشت مثلا یا چه من کسل بیومد زهرا یعنی سی نه یعنی عرض بسکر کسل بیومد با یعنی دی نومولود پر یعنی چه من زهرا دیگه مصلحت پدریم تا جب تک زبان پیغمبر چو صاحب سمت پا نسل امامت خط پمین پا یا مسی زبان پیغمبر پچه سکن یا مسی چو من دوازه سکا نسل پیغمبر پا امام نسل امامت پا امام حسن نبنی اما امام حسین تطور جسد دونیم دی شعبان نشم روز جمعه زمانی ورشم تو پیغمبر رحمت للعالمین سی زهرا و یم کسل بود یا موقعی که پیغمبر یم سفر در پیشتو مدینی نشاط و قلق کسل بیوسی شد دین مولود پلی آمد چی بینید پیغمبر مدینی بیوسی شد سفر اینشا سید زهرای مرزیه وقت ولادت امام حسین یمرسم لویالش حکم سم جوزالش حکم سم دولت سرای زهرایینو فارسی تیزره وقت چگین لویاتون چپو زهرای مرزیه خدمالتون زهرای مرزیه سی کسل بیمالس لینو دنیا دیگه قدیم ندکم چون امت پا آیا گار انسان چنکن دین نورانی دین حیبت نا شکل و شمایل رو پیدی عرض گیرس لیس گدت النساء العالمین خدای حکمی که یری نومولود پر دایی بدلتان خیلی ولادت امام حسین شام فیباح الله امام حسین سی سر پر سجدی یاسنا کسل بیومدس لا اله الا الله محمد رسول الله امیر المؤمنین ولی الله حسین ولادت گونا پروردگار عالم پیغام چل جبرین ندسه لی خدای حبیب شما دولت سرای زهرای نشد زهرا رو میگوید چی شد ندسه پیغمبر دولت سرای نشسته ابا عبدالله الحسین پامین لننا دامن مبارکین لننا زبان پیغمبر چی چایی دونا نسل امامت کو حسین